اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا جاء نصر الله والفتح. ای پیامبر، هنگامی که یاری الله و پیروزی فرا رسد، ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. و مردم را ببینی که گروه گروه در دین الله داخل می شوند، فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. پس به ستایش پروردگارت تسبیح گوی و از او آمرزش بخواه، همانا او بسیار توبه پذیر است.